چی شده؟ برای چی با این قیافه ها زل زدین به من؟ مگه کسی مرده؟ من برمیگردم و با همتون صحبت میکنم. همینجا وای میستید. نه خیر. نه خیر رو که همه میگن. خب من فقط یه جواب برای سوالتون دارم. اونم نه خیر. برای اینکه پدرم میگفت همه پول ادارای دولتی پیش کارمندا امانت مردم. هیچ وقت خیانت در امانت نکن. یعنی وقتی شما بچه بودی پدرت خیلی حرفای خوبی بهت میزد ها؟ تلفنت زنگ میزنه. صبر کن. گوشی رو بده به من. خانومم داره زنگ میزنه. نگران نباش، خانومت بود میدم خودت حرف بزنی. زود باش. گوشی رو بده. برای چی هنوز نیومدی؟ ساعتو ببین. 3 شده. مثل اینکه خانومته. بیا بگیر. الو. من دارم چی میگم؟ تو داری چی میگی؟ مگه نگفته بودی ساعت 2 میای؟ من از ساعت 2 حاضرم. نه نمیتونم بیام. چی؟ همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.